خیلی متاسفم عزیز دلم، خیلی متاسفم. فرماندار اومده بود دیگه، چای و قهوه و این چیزا میخوردیم. دیر شد. بابا منو جدی نمیگیری؟ به زنگم هم جواب ندادی اصلا. ممکنه یکی کار واجب داشته باشه. وای خدای من، 25 تا میسکال. همه چی خوبه دخترم؟ چی شده؟ باید باهات تنها صحبت کنم. شما یه کاری کنیم، پرونده رو بذار اینجا، بعداً حرف میزنیم با هم. ممنون. چی شده دختر گلم؟ همه چی خوبه؟ غلام رسول چه امانتی پیشت داره که باید پسش بدی؟ یعنی چی؟ یعنی اینکه امروز پسرش منو دید. اسمش چی بود؟ قیصر خان. اون داشت میگفت. چی گفت؟ یه پیغام با صد داشت. میگفت شما نتونستی امانتمو نگه داری، اونم میاد امانتشو پس میگیره. بعدم میدونی چیه بابا؟ منو تهدید کرد. تهدیدم کرد اگه دفعه دیگه منو بخواد با جمال ببینتم برم میداره میاره خونه. بابا میدونی چقدر به من توهین کرد؟ باور کن اگه اون موقع جمال پیش من نبود الان کل دانشگاهو به اسمم بنر زده بودن. دیگه نمیتونستم تو روی کسی نگاه کنم. اون تو دانشگاه تو چی کار میکرد؟ نه بابا، نیومده بود که دانشگاه. تو پارکینگ پاساژ دیدیم. خیلی خوب، ولش کن. میخوام یه خبر خوب بهت بدم. من تو امتحانا تو کل کلاس نفر دوم شدم. عالیه. همه اینا به خاطر جماله. اون هوامو داشت، راهنماییم کرد، بهم درس داد، واقعا خیلی کمکم کرد. منم رفته بودم اون پاساژ بهش شیرینی بدم. دیگه همونجا اون قیصر خانو دیدم. یه جوری اومد ماشین رو جلوم پارک کرد، من اصلا نشناختمش بابا. میدونی چیه؟ اومد بهم گفت برای چی داری با این میچرخی؟ منم گفتم تو اصلا کی هستی که همچین سوالی از من میپرسی؟ بعدش اومده بهم میگه برو از بابات بپرس. بابا اون چه امانتیه که پیش شماست؟ نکنه اون منم. چی برات سفارش بابا بدم؟ دارم ازت سوال میپرسم. چه امانتی باید بهش پس بدی؟ آخه دخترم من یادم نیستش که این همه سال گذشته. میپرسم ازش. میپرسم. بله، یه شیک توت فرنگی با یه قهوه برام بیار. تا وقتی که باهاش حرف نزنی نه لب به آب میزنم نه لب به غذا. قیمت این واحدا نباید بالا بره. باشه؟ این یکی نرخ و مخصوصاً 20-30%. باشه شما برید، من یه تماس مهم دارم. سلام عمو. این چه کاری بود کردی امروز پسر؟ چه کاری عمو؟ اوری چی داره بهم میگه؟ من کاری نکردم عمو جان. اتفاقا نذاشتم اون کاری که میکرد و ادامه بده. ببین قیصر، اوری دختر منه. به جز خودم کسی حق نداره سوال جوابش کنه که چی کار میکنه یا نمیکنه. عمو جان، جایی که بحث عزت و غیرت باشه اونجا منم حق دارم بهش چیزی بگم. عزت و غیرت تو چه ربطی به دخترم داره؟ این چه حرفاییه میزنید عمو جان؟
اون فردا میخواد عزت خانواده‌ام بشه و بیاد خونه من. اون موقع هر کاری که کنه به اسم من نوشته میشه. مگه دیوونه شدی؟ چطور همچی فکر کردی؟ فکر کردم؟ من هیچ فکری نکردم عمو جان. یادتون رفته شما و بابام خودتون با هم قرارشو گذاشتین. اون قضیه رو فراموش کن. قراری نبوده. همینطوری به شوخی حرفی زدیم و بعدش هم دوتامون فراموش کردیم، هم پدرت هم من. ممکنه شما فراموش کرده باشید عمو جان، ولی پدر من یادش نرفته. اون تا لحظه آخر این موضوع رو یادش بود. وقتی داشت میرفت 2 کار رو به هم سپرده بود. یکی این که به اسمش مسجد بسازم، دومیشم ازدواج شاهمیر با هوری بود. مسجد رو که ساختم عمو، ولی مسئولیت دوم هنوز مونده. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.